سلام و درود به شما عزیزان، هر کجا که هستید، هر کجا ایران و جهان. ساعت پیش با خبر شدم که کیانوش سنجری، جوان بلند بالای ایرانی در تهران پایتخت ایران، از جهان رفت. گفته شده که از پل حافظ خودشو به پایین پرت کرده. پل حافظ تا اونجایی که من به یاد دارم اونقدر بلند نیست که اگر کسی خودشو پرت کنه بلافاصله کشته بشه. به هر حال یادداشتایی هم از ایشون منتشر شده، آیا خودشون منتشر کرده و یا اینکه به هر حال ترتیب دهندگان رفتن کیانوش از این جهان منتشر کردن. واقعیت چه هست در این زمینه در ارتباط با مرگ کیانوش سنجری؟ اینها یا در گذر زمان به زودی منتشر خواهد شد و آشکار خواهد شد، یا به هر حال پس از رفتن این حکومت از پرونده‌هایی خواهد بود که جزئیاتش در به اصطلاح پیچ و خم‌های وزارت اطلاعات و تشکیلات اطلاعات جمهوری اسلامی مستور و پوشیده، اون زمان خب احتمالاً بیرون خواهد آمد. در هر دو صورت من فعلا به این دو موضوع کار ندارم و در هر دو صورت علت رفتن یا مرگ کیانوش سنجری رو من در تنهایی اون میبینم. من اسم کیانوش رو خب شنیده بودم پیش از اینکه از ایران خارج بشه. بعدها وقتی که از طریق کردستان و سرانجام سر از نروژ در آورد، با من تماسی گرفت یا با تماس گرفته شد از طرف تفسیر خبر با ایشون به عنوان یکی از دانشجویان به سرشناس و در آنچه که جنبش دانشجویی بود. با ایشون چند بار ما گفتگو کردیم در تفسیر خبر. حتی مشورت کرد که من میخوام به آمریکا بیام، نظر شما چه است؟ من گفتم آنچه که من ترجیح میدم همون نروژ امکانات بهتری داره که شما بتونید تحصیلاتتون رو ادامه بدید اینجا. به هر حال یک مقدار تا بیاید شروع کنید و ممکنه مشکل تر باشه برای شما، ولی قبل از اینکه من بفهمم چه تصمیمی گرفته دیدم که سر از آمریکا در آورده. کیانوش هر دو علتش که گفتم، هر دو به هر شکلی که باشه، تنهایی کیانوش هست زمینه این بود. چه تنهایی که زمینه ساز رفتن به طرف خودکشی میتونه باشه در مواردی انزوا، و یا چه تنهایی که به حمایت گسترده و به اصطلاح همراهی با او نبوده و زمینه ساز چنین تنهایی و سرخوردگی باشه. و اینکه خصوصیات به اصطلاح کیانوش هم آرام ننشستن و سخن گفتن خودش به خواست حکومت عمل نکردن یا هر چی که بودم زمینه ایران فراهم کنه و ببینن به راحتی میشه سر کیانوش رو زیر آب کرد. هر دوشون به هر حال به یک جایی میرسه که من همون تنهاییش میدونم. چون در اینجا که بود، خب دوره هم در صدای آمریکا بود، گزارش‌های نسبتاً خوبی هم من از اون در ارتباط با ایران شنیدم در صدای آمریکا، چون دوره‌ای که بود من در واقع دیگه از آمریکا، از صدای آمریکا رفته بود. به هر حال بسیار دل در گروه ایران داشت، سازگار نبود با تشکیلات، با جمعی که نوعی استبداد درش باشه. به طور نمونه در خود بخش صدای آمریکا هم وجود داشت. من اینو بارها گفته بودم که ما قراره در اینجا در صدای آمریکا ارزش‌های آمریکایی رو که از نخستین اونها آزادی بیان معرفی کنیم به ایران، ولی در خود صدای آمریکا آزادی بیان وجود نداشت. نمیشد نظرتون بگید که این کار درست نیست یا این برنامه باید اینجوری بهتره، یا تخصص چندان به کار نمی اومد. به هر حال کیانوش که از صدای آمریکا بعدها اخراج میشه، به ایران میره، در ایران هم آروم نمیشینه، زندان و بعد بیمارستان روانی و حکومت و همون شیوه های اتحاد شوروی با چون این کسانی رفتار کردن و در اونجا هم ناآرامی ها چگونه تونست دوباره با آمریکا بیاد نمیدونم. شاید احتمالاً گرین کارت داشته. این نکته است که لابد دوستان نزدیکش یا کسانش فامیلش میدونن. به آمریکا اومد و بعدها در اینجا به هر دری که ظاهرا زد جایی پذیرفته نشد. همه اونهایی که دانشجویان به اصطلاح سرشناسی بودن همراه کیانوش، خب اونها این خصوصیت رو داشتن که
بتونن جزء بازی هایی باشن، جزء بدبستون هایی باشن که جایی دست خودشون رو بند کنن و پیشبرنده منویات دیگران باشن. کیانوش ظاهرا چنین خصوصیاتی رو نداشت و من در چندین ملاقاتی که با او داشتم این دلبستگی عمیقش به ایران باعث می شد که در مواردی کوتاه نیاد، در مواردی که خواستار این می شد ایران رو رها کن، به اون چی که ما میگیم گوش بده و اونو پیش ببر. این خصوصیات رو من درش ندیدم که چنین رضایت بده و همین باعث آشفته حالی شد. حتی روزی کسی به من تلفن زد که شما کیانوش سنجری رو میشناسید؟ که گفتم بله قطعا. ایشون حالش خیلی خیلی بده. گفتم از نظر جسمی چه هست شنید؟ نه روحی و به این وضعه و باید کاری براش کرد. گفتم من نمیدونم چه کاری باید کرد، چه کاری میشه براش کرد، چه کاری از من ساخته است که اگر بتونم انجام بدم خب خوشحال میشم. گفت به شما خواهم گفت و اینها و بعدم دیگه خبری نشد. چند روز بعد به من همون شخص که الانم دقیق بخوام بگم اسمشو شاید یا دقیق نباشه، در ذهنم نیست حقیقتش اسمش در این لحظه، یعنی شخص آشنای بسیار طولانی مدتی نبود و بعد از یه مدتی باز به من ایشون زنگ زد که فلانی رفتن کیانوش از آمریکا برگشتن ایران. یعنی همین تنهایی که از خونه رونده و در اینجا مونده و در اینجا رونده در اونجا مونده، این سرگردانی که تناب دلبستگی جوان بلند بالایی مثل اون میتونه باشه، دلبستگیش به ایران بیشتر باعث این ناآرامی ها شده. درست این سرانجام به مرگ او منتهی میشه که گفتم جایی رو همسو همدل همراه خودش نیافت. در اینجا در میون همراهان پیشینش در اونچه که جنبش دانشجویی خونده شد، همراهی و همدلی که پای او رو بر زمینه‌ای محکم کنند. اون زمینه‌ای که نه منظورم کار و شغل و تنها این هاست، نه، زمینه همدلی، زمینه همراهی، زمینه همسنگ دیدن مسائل موضوعات مربوط به ایران، هم جهت شدن، هم جهت بودن، اینها رو ندید. و این هست اونچه که کیانوش سنجری رو کشت. به نظر من تنهایی او بود. گفتم در هر دو صورت اون طرف قضیه اگه او رو کشتن تنها یافتنش، تنها یافتن و این صداهای تنها رو به راحتی از میون بر می دارن و می کشن و کشتن هزاران. پس از مرگ اونها بلند میشه صداهایی، ولی قبل از مرگ اونها باید صدای اونها رو شنید، صدای تنهایی اونها رو شنید و حتی صدای سکوت اونها رو شنید. کجایید؟ خبری نیست از شما، صدایی نیست از شما، چگونه اید؟ پرسش‌هایی از این قبیل. و در سوی دیگه اگر هم خودکشی کرده باشه باز هم ناشی از همین تنهایی است. و در هر دو سو تنهایی کیانوش او رو کشت. بی تردید تنها نگذاریم اونهایی رو که دل در گرو ایران دارند، اونهایی رو که دل در گرو ایران دارند و برای آزادی ایران تلاش کردند، چه اونهایی که در ایران هستند در زندانهای ایران و چه اونهایی که در خارج کشور از ترکیه گرفته تا مالزی تا سراسر جهان. تنها نگذاریم، تنها نگذاریم. روزگار شما عزیزان خوش.
با تاکید بر این توصیه و خواهش که زندانیان سیاسی رو از یاد نبریم.